هنوزم مثل قبل کپی پیست میکنید؟ قابلیت های جالب کپی و پیست کردن اکسل رو نمیدونید؟ پس این ویدیو رو نگاه کنید. سلام، من لورای نجات هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. ما تو ویدیوی قبلی سربرگ هوم، پنل فونت و پنل الاینمنت رو باهاش آشنا شدیم. توی این ویدیو میخوایم در مورد پنل کلیپ بورد از همون سربرگ هوم صحبت کنیم که قابلیت‌های مختلف کپی و پیست توی اکسل رو در اختیارمون میذاره. فرض کنید ما این جدول رو کشیدیم، همون جدولی که با هم جلسه قبل کشیدیم و میخوایم کپیش کنیم. بیاییم ببینیم چه روش‌های مختلفی برای کپی کردن هست. اول که باید کل جدولم رو انتخاب کنم. اگه دستور کپی رو باز کنیم، یه دونه کپی ساده یا همون کپی معمولی هستش که هممون بلدیم و دکمه‌های ترکیبی کیبورد هم میشه کنترل و سی که باید همزمان فشار بدیم. یه دونه هم کپی از پیکچر هستش. ببینیم اینا چه جورین. اول کپی رو امتحان کنیم. کپی رو که بزنیم این جدول دورش خدچین میشه. نشون میده که این ناحیه کپی شده. حالا میخوایم پیستش کنیم. اول توی اون سلول مورد نظر که قراره این جدول پیست بشه کلیک میکنیم و میایم فلش پیست رو باز میکنیم. دستور اول همون پیست معمولی هستش که باز هممون بلدیم. کلید کنترل به اضافه حرف V. پس اولی رو میزنم، پیست شد، یعنی اون اطلاعات از اونجا کپی شد اینجا چسبونده شد. حالا یک کنترل Z بزنم. قسمت بعدی اگه نگاه کنید پیست فرمولاز هستش، یعنی فقط فرمولا کپی بشن. حالا ما تو این جدولمون که فرمولی ننوشتیم، یه سری متن نوشته بودیم دیگه، همون متنا فقط داره کپی میشه بدون هیچ فرمتی، یعنی اون فونت بنازنین که بهش داده بودیم، سایزشو که 14 گذاشتیم، بولد کردیم، هیچ کدوم از این فرمت ها انتقال داده نشد. فقط فرمول یا فقط نوشته هایی که داخل سلولا هست. بعدی formulas and number formatting، یعنی فرمول ها رو میاره و اگر عددامون فرمتی داشته باشه، حالا ما این جلوتر بریم میبینیم که به عددامون هم میتونیم یه فرمت خاص بدیم. مثلا بگیم که عددامون سه تا با کاما جدا شده باشه. اینا رو میگیم فرمت مخصوص اعداد. پس این حالت هم الان چون ما عددی نداریم شبیه قبلی داره دیده میشه، ولی اگه توش عددی داشته باشیم میبینیم که فرمت عددامون رو حفظ میکنه. آخری keep source formatting، یعنی هم متن رو میاره هم فرمت سورس یا اون منبع اولیه رو هم نگه میداره. یعنی ما اگه کادرامون رو رنگی کردیم، فونتمون رو بنازنین کردیم، برامون حفظ بکنه. یه جورایی تقریبا شبیه همون پیست معمولیه دیگه، چون تو پیست معمولی هم فرمتمون رو حفظ کرده بود. این قسمت نوشته no borders، یعنی هیچ کادری نداشته باشه. بیاره نوشته ها رو، فرمتش هم بیاره ولی کادری نداشته باشه. این گزینه میگه keep source column width، یعنی ببینید ما توی مثلا حالت قبلی این حالت رو نگاه کنید، نوشته ها رو آورده، فرمت هم آورده، ولی سایز ستونامون رو ما تو جدول اولمون درست کرده بودیم، ولی اینجا که کپی کردیم مثلا قیمت کل بعد از تخفیف یا کتاب درسی، کتاب کمک درسی، اینا اومده تو ستون بعدی، سایزش درست نشده. این گزینه هم داره اطلاعات رو میاره، هم فرمت رو داره میاره، هم سایز ستون ها رو هم داره میاره. حالا گزینه بندی، اینم خیلی جالبه، ترانسپوز، یعنی جای سطر و ستون ها رو داره عوض میکنه. در واقع ردیف، شرح کالا، قیمت واحد، همه اینا که توی یک ردیف بود، سطر یکمون بود، الان اومده توی یک ستون، اومده توی ستون K و دیتا هامون برعکس شده، جای سطر و ستون عوض شده. باز قسمت بعدی ببینید پیست ولیوز هست، یعنی باز دوباره میاد ولیو یا مقادیر رو پیست میکنه، یعنی اون اطلاعاتی که تو سلول ها نوشتیم رو برامون پیست میکنه. این values and number formatting شبیه همینه دیگه، شبیه اینه در واقع. این ولی فرمول ها رو میاره،
حالا یه فرقی داره ها، ما اینجا چون فرمولی ننوشتیم نمیبینیم. زمانی که فرمول نوشتین، حالا با فرمول هم آشنا میشین. من برای اینکه یه مثال بزنم، مثلا توی یه سلول نوشتیم مساوی 2 به اضافه 2، جوابش میشه 4. شما جوابشو داری میبینی. خب ولی اگه بگی فرمولشو بیار، دقیقاً اون مساوی 2 به علاوه 2 رو میاره. ولی اینجا اگه بگی ولیوشو بیار، یعنی مقدارشو بیار، فقط 4 رو میاره. دیگه کاری نداره که این 4 چجوری درست شد، با فرمول درست شد یا نه. پس تفاوتش اینه. الان ما چون فرمولی ننوشتیم، ما فقط متن نوشتیم، اینا رو مثل هم میبینیم. بذارید برای که قشنگ واضح بشه، من توی سلول مینویسم مساوی 2 به اضافه 3. خب الان اینجا ببین جوابشو داره بهم نشون میده 5. روش که کلیک میکنم توی نوار فرمول یا همون فرمولا بار داره نشون میده مساوی 2 به اضافه 3. پس تو نوار فرمولشو نشون میده، تو خود سلول جوابشو. حالا اینو کپی میکنم، میام توی یه خونه دیگه پیست. ببینید اگر اینجا بزنم پیست فرمولاز، الان چه اتفاقی میفته؟ تو همین خونه N2 کلیک کنم، اینجا 5 رو میبینم، تو نوار فرمول مساوی 2 به اضافه 3. حالا یه دور دیگه اینو کپی میکنم، این دفعه کنترل C رو میزنم از کیبورد، میام اینجا توی سلول دیگه کلیک کنم، مثلا اینجا زیرش، و میام اینجا paste values. حالا این خونه رو نگاه کنید، N4 5 داره اینجا نشون میده، تو نوار فرمول هم داره فقط مقدارش رو نشون میده، یعنی فرمولش رو دیگه کپی نکرد، فقط مقدارش رو برامون کپی کرد. حالا یه بار دیگه این جدول رو کپی میکنم، کنترل C، توی این خونه کلیک میکنم. پس متوجه شدیم اینجا فقط مقادیر رو داره کپی میکنه. حالا یا مقدار و اون فرمتی که به عدد دادیم، مثلا عددمون اگه کاما داره یا هرچی، و مقدار و فرمت اون اولیه رو هم بیاره. این پایین چیزای دیگه داریم، مثلا اولیه میگه فقط فرمتش رو کپی کن، یعنی اون کادرامون که قهوه‌ای رنگه، اون بالا که رنگش متفاوته، فقط فرمت رو داره میاره، اصلا نوشته ها رو نمیاره. بعدی میگه paste link، یعنی اینو که کپی کردی لینک هم باشن. حالا یعنی چی؟ بذارید من اینا رو پاک کنم، اینو کپی کنم همین نزدیک، کنترل C، میام اینجا paste link، اینو میزنم. الان کپی شده. حالا اگه خواستید فرمتش هم بیاد، خب میتونید بیاین اولی رو بزنید که فرمتش هم بیاد، یعنی رنگی هم بشه. خب این که خیلی صحبتمون نیست. الان میخوایم ببینیم اون لینک داره چی کار میکنه. لینک یعنی درسته که من اینو کپی کردم، ولی همچنان به اون منبع پیوند داشته باشه. یعنی من اگه اومدم نوشته هاشو تغییر دادم، مثلا این کتاب درسی اسمشو گذاشتم کتاب ریاضی و یه اینتر بزنم، این ورم طبق همون تغییر بکنه. یعنی من اگه تو این خونه کلیک بکنم، میبینید که نوشته مساوی B2، اینجوری بهش لینک داده. یعنی هرچی که تو B2 وارد کرده، اینجا هم دوباره بیا وارد کن. رو همه خونه ها اگه کلیک کنید میبینید که مساویه با سلول نظیرش توی جدول قبلی. این هم از پیست لینک. حالا یه بار دیگه دوباره انتخاب میکنم، کنترل و C رو همزمان میذارم. اینجا چی داریم؟ پیکچر. من توی این خونه دوباره کلیک کنم و پیست پیکچر رو بزنم. الان اون جدول رو به صورت یک عکس آورد. میبینید اگه با ورد کار کرده باشید عکس‌ها رو میشناسید. عکس‌ها دور تا دورشون یه کادری میاد، یه سری دایره‌های کوچیک سفید رنگ میاد که ما به کمک این دایره‌ها که بهش میگیم هندل یا دستگیره میتونیم کوچیک و بزرگ کنیم این عکس رو، میتونیم بگیریم و راحت حرکتش بدیم. دیگه در قالب اون سلول ها نیستش، یه عکسه. حتی با این میتونیم بگیریم و بچرخونیمش. این یه عکسه و دیگه نوشته هاش تغییر نمیکنه، مثل یه عکس، مثل یه پیکچر باهاش برخورد میکنه. حالا اگه اینو دیلیت کنم، این هنوز کپی هست، میبینید چون نقطه چین دورش هست. یه گزینه دیگه توی پیست داریم، این آخریه، linked picture، یعنی هم به صورت عکس بیاره، هم پیوندش رو حفظ کنه. الان نگاه کنید این عکس جابجا میشه، خب ولی دوباره پیوند داره. من اگه شرح کالا رو برم تبدیلش کنم به نام کالا، اینتر بزنم، تو عکسمونم
تغییر میکنه. پس اینم یه قابلیت جالبه که توی کپی پیست اکسل هست. حالا ما گزینه‌های پیستمون رو صحبت کردیم. توی کپی گفتیم چیه؟ یه دونه کپی از پیکچر داریم. اگه کپی از پیکچر رو انتخاب کنیم، حالا بهمون میگه که چه جوری باشه ظاهرش، همون جوری که تو اسکرین داریم میبینیم یا همون جوری که میخوایم پرینت بگیریم. میتونیم که از اینا رو انتخاب بکنیم و بعدم میتونیم بگیم فرمتش پیکچر باشه یا بیت مپ. حالا بچه‌هایی که گرافیک بلد باشن و کار کرده باشن میدونن بیت مپ چیه. یکی از انواع تصاویر دیگه که ما میتونیم انتخاب بکنیم. حالا فرض کنید همون پیکچر اوکی میکنیم. الان من اینو کپیش کردم به صورت پیکچر ولی هنوز پیستش نکردم. یه جا کلیک میکنم پیست رو که باز کنم، ببینید دیگه هیچ گزینه‌ای نداره، فقط پیست معمولی داره. چرا؟ چون به صورت عکس فقط میتونه، چون کپیش کپی عکسی بوده. این دوباره به صورت عکس کپی شد. حالا این عکس‌ها رو هم پاک کنیم. ما اینجا به جز کپی یه گزینه داریم به اسم کات. فرقش با کپی اینه که کپی اون سورس اولیه، اون منبع اولیه باقی میمونه و یک نسخه جدید از اون کپی میشه. کات اینه که ما اونو از سر جای اولیش برداریم و انتقالش بدیم به جای دیگه. انتخابش میکنم، کات رو میزنم و توی یه خونه دیگه کلیک میکنم، پیست میکنم. ببینید دیگه اون گزینه‌های قدیمی پیست وجود نداره که مثلا به صورت تصویر. چرا؟ چون منبعش رو داریم از همونجا برمیداریم، فقط یه پیست معمولی داریم. وقتی که کلیکش میکنیم از اونجا برداشته میشه، منتقل میشه به این قسمت. کلید ترکیبی کات هم کنترل ایکس هستش، نمادش هم نماد قیچیه. پس کنترل ایکس کات، کنترل سی کپی، کنترل وی پیست. و حالا من یه کنترل زد هم بزنم که این برگرده سر جاش. آخرین دستوری که توی پنل کلیپ بورد هست فرمت پینتره. یعنی شما اینجا این جدول اضافی رو هم بذارید همش رو انتخاب کنم، دیلیت، خلوت بشه. شما یه نوشته دارید اینجا قیمت کل بعد از تخفیف. خب یه دونه مالیات هم میخواین بیاین اضافه کنیم. حالا میگید که این خودش برامون اوکی کرد، من تایپ کردم فرمتش رو اوکی کرد، بذارید ذره دورتر بنویسم. اینجا می‌نویسم سلام دیگه. حالا میخوام دقیقاً فرمتی که این خونه داره، یعنی بک‌گراندش رنگ داره، نوشتهش بولده، رنگ نوشتهش سفیده، میخوام این فرمت رو اعمال بکنم به این سلول L1. پس اول این خونه مالیات رو انتخاب میکنم. این عکس جارو هم داره، فرمت پینتر رو کلیک میکنم، بعد میام روی سلول مورد نظرم، فرمتش رو انتقال میده به این سلول. همینطور میتونم مثلا الان این خونه رو کلیک کنم، فرمت پینتر رو همه این خونه ها بکشم که کادرشون هم اوکی شه. اگه من وقتی که یه خونه رو انتخاب میکنم فرمت پینترم رو دبل کلیک کنم، اون وقت میتونم روی خونه های مختلف کلیک کنم. ولی اگه یه بار کلیکش کنم، اولین کلیک روی سلول مقصد باعث میشه که دیگه از دستور خارج بشه و نتونم ادامه بدم. خب امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. پنل هوم، سربرگ هوم، پنل کلیپ بورد. لایک یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.